با سلام، آنا نامجوفر هستم. کتاب امریکن انگلیش فایل 2 درس 2B رو با هم شروع میکنیم. من درس 2A رو کاملا به زبان انگلیسی براتون درس دادم، به خاطر اینکه خب یه سری به من گفته بودن که اگر امکانش هست کامل درس رو انگلیسی بده. اگر دوست دارید اون درس رو نگاه بکنید، این لینک رو براتون گذاشتم بالای صفحه، روش کلیک بکنید و میتونید خیلی راحت اون درس رو نگاه بکنید. اگر دوست داشتین بهم اطلاع بدین که درس های آینده رو هم براتون انگلیسی پر بکنم، ولی فعلا ترجیح بر اینه که عموم متوجه درس بشن، چون که انگلیسی درس دادن یکم کار شما رو سخت میکنه، وگرنه اتفاقا برای من راحت تر هم هستش. خب the story behind the photo میگه داستان پشت این تصویر. بچه ها هر وقت میخواین بگین مثلا پشت زندگی فلانی یه داستانی هست، پشت قیافش یه داستانیه، این مثلا این پشت یه چیزی یه داستانیه رو میگیم behind the photo, behind the face, behind the picture. پس میگه the story. حالا به جای story ما میتونیم history هم بگیم، مثل تاریخ. یه تاریخی پشت این کشور هست. There is a history behind the country. خب پس میگه داستان یا یه تاریخی پشتشه. حالا به نظر شما what is behind this photo? What is the story behind this photo? ببینید نوشته a moment in history، یعنی یه لحظه از تاریخ، در تاریخ. گفته که بریم دقیقاً از پارت 1 شروع بکنیم، به ترتیب بریم جلو. Look at the photo that news photographer Tom Pilston took in 2008. What do you think is happening? میگه به این عکس نگاه کنین، ببینین این تصویری که تو سال 2008 گرفته شده دقیقاً چه فکر میکنین چه اتفاقی افتاده؟ همه خیره شدن. اینجا عکس اوباما هست، خب پرچم آمریکا هست، پس به احتمال خیلی زیاد رای گیری بوده. Read Tom's description. بچه description به معنی توصیف هست. Read Tom's description of what happened on the night he took the photo. Where you right? آیا فکر میکنین درست گفتید؟ Read it again and answer the question. بچه اول مثل همیشه ما این سوال ها رو کیوردز هاش رو پیدا میکنیم. خب بریم کیورد هاش رو خط بکشیم. Why did Tom Pilston go to Chicago? میگه که چرا پس رفته به شیکاگو. Why couldn't he take a photograph of Obama? میگه چرا از اوباما عکس گرفته. Take a photograph. میگه what was the weather like? این سوال یعنی هوا چطوری بود، پس این رو میتونید راحت حفظ کنید برای پرسیدن هوا. What was the weather like؟ خب where did بذارید زیر weather خط بکشیم. اینجا به جای like ما weather رو خط میکشیم. What was the weather like? Where did he take this photo? میگه کجا این عکس رو گرفته. Where could the people see the election result? Election همون رأیگیری انتخابات هستش. میگه که کجا مردم نتیجه ها رو میبینن. Result به معنای نتیجه. من زیر where هم خط میکشم. Was he sorry؟ میگه آیا متاسف بود که he couldn't go inside the center، نتونست بره داخل اون مرکز، داخل اون حالا meeting room. What happened when Obama won؟ چه اتفاقی افتاد وقتی که اوباما برد؟ خب بریم ریدینگمون رو بخونیم که ببینیم جوابمون دقیقاً چی هست. A moment in history. On November 4th من همیشه وقتی که میخوام عددهای ماه ها رو بگم، مثلا تولد، اینو قبلا هم بهتون گفتم، حالا درسش رو دقیقا نمیدونم تو کدوم درس بود ولی قبلا توضیحش دادم. باید اعداد رو ترتیبی بگم، 4م، 5م، 6م، مثل فارسی میگم on November 4th. توی نوشتار می نویسم TH، یعنی به این صورت. I arrived in Chicago late in the evening. I wanted to photograph Barack Obama and his family in the convention center. بچه convention center همون meeting center هست، مرکزی که داخلش میتینگ میذارن. خیلی معروفه به convention center. اصلا کلا نمیگن meeting center، میگن convention center. حفظش بکنین. But when I got there، وقتی که رسیدم، این got اینجا به معنی رسیدن هست. When I got there, I discovered، متوجه
شدم that I didn't have my press pass. من متوجه شدم که اون پاسپورت ورودم رو ندارم به اون مرکز. And I couldn't go inside و نتونستم برم داخل. I walked around the park. اطراف پارک قدم زدم. Outside the center بیرون مرکز. Although بچه این linking word خیلی خوبیه استفاده کنین. Although اگرچه it was November. ما تو فارسی میگیم اگرچه فلان ولی فلان. ما تو انگلیسی نمیگیم ولی، میگیم although it was November it was a warm night. میگه اگرچه نوامبر بود ولی اینجا ما باد نداریم ولی هوا گرم بود. The atmosphere was wonderful. اتمسفر خیلی جوش wonderful عالی بود. When I took this photo every day, everybody was looking at the screen waiting for the election results. وقتی که من اون عکس رو گرفتم همه منتظر نتیجه انتخابات بودن. Some people were quietly holding hands and smiling. میگه خیلی هاشون تقریبا دستای همدیگه رو گرفته بودن و داشتن لبخند میزدن. Others بقیه others اس جمع میذاریم اینجا were tense and nervous. tense یعنی تنش داشتن. nervous بودن. عصبی بودن. They felt that it was their moment. فکر میکردن که دیگه وقتشه. Suddenly یهو I realized that this was a better place to be than inside. اونجا بهترین جا بود. بهتر از داخل بود حتی. I was watching Obama's victory through the faces of all these people. African, Hispanic, Chinese, white. میگه که داشتم حسابی اون خوشحالی رو توی یا پیروزی رو ویکتوری یعنی همون پیروزی توی قیافه همه میدیدم. حالا افریکن ها، هسپانیک ها، چاینیز ها و سفید پوست ها. At about 11 o'clock the result were announced. ساعت 11 منتشر شد جواب. Announced. بچه were announced. پسیوه. این جمله پسیوه. میگه منتشر شد. And everybody went crazy. برای crazy دیوونه شدن این شدن رو با go میگیم. حالا گذشتش میشه went. پس everybody went crazy. People started laughing. همه شروع کردن خنده. بچه این start بعدش ما همیشه ing میذاریم. پس میگیم people started laughing, shouting, crying. ببینید ing. But when Obama made his speech, they all became quiet and emotional. Emotional یعنی احساساتی شدن، آروم شدن. There was only one place to be on the planet that night. میگه فقط انگار یه جا بود توی کل زمین که همون جایی بود که ما بودیم. On the planet. روی کره زمین. And I was there. من اونجا بودم. خب بریم جواب ها رو با هم چک بکنیم. شماره 1 گفته Why did Tom Pelston go to Chicago? To photograph Obama and his family at the convention center. Number 2, he didn't have his press pass. Number 3, it was warm. Number 4, in the park outside the convention center. Number 5, on TV screens. Number 6, no. Number 7, everyone went crazy. Past go crazy, went crazy. گرامر درسمون اگر تا اینجا دقت کرده باشین past continuous هستش. دقت کنین past continuous به چه معناست؟ یعنی این که کلا ما هر وقت توی گرامرمون continuous یا ing فرم داریم یعنی یه کاری در حال استمراره. حالا چه گذشته باشه مثل این، چه حال باشه، چه آینده باشه. من میگم من داشتم درس میخوندم یهو تلفنم زنگ خورد. من داشتم ظرفا رو میشستم یهو مثلا برقا رفت. من داشتم تلویزیون نگاه میکردم یهو مامانم صدام کرد. این داشتم ها رو با past continuous میگم. خب من داشتم فلان کار رو میکردم. I was watching TV. من داشتم تیوی نگاه میکردم. Suddenly someone called me. یه نفر بهم زنگ زد. Someone called me. پس نشونش was و ing form هست. اگر داشتیم جمع صحبت میکردیم میگیم where. پس where و ing استفاده میکنیم. پس میشه was plus ing, where plus ing. شما بگین من داشتم کتاب میخوندم یه دفعه در اتاقمو زدن. جمله رو بساز.
I was reading book all of a sudden یا suddenly یعنی یهو suddenly someone knocked the door. این knock رو من ایدی دادم یعنی گذشتش میکنم. پس جمله اول میشه past continuous، جمله دوم میشه simple past. I was reading book suddenly someone knocked the door. بگید من داشتم رانندگی میکردم و داشتم ساندویچ میخوردم. 2 تا داشتم یعنی جفتش رو باید اینگ بدین. بگو بساز. I was driving a car and I was یا while در حالی که while I was eating sandwich. یه بار دیگه I was driving a car while I was eating sandwich. در حالی که داشتم ساندویچ میخوردم. خیلی هم کار زشتی باید کرده باشید. خب بریم صفحه 128 ببینیم دقیقاً گرامرمون چی هست. خب توی بی گفته past continuous همین موضوعی بود که من براتون توضیح دادم. چیز بیشتری هم نداره. پس was یا were به علاوه verb ing دار. I was working I wasn't doing. منفیش هم که همون not میذارید. I wasn't we weren't working. Was it raining؟ سوالیش هم همون اول میاد. Was it raining یا was he working? Were they working? Yes they were. No they weren't. Yes he was. No he wasn't. به همین راحتی. اینجا هم همون موضوعی بود که گفتم 2 تا حالت رو میگین. Was having lunch when my sister arrived. من داشتم غذا میخوردم که خواهرم رسید. دومی رو من ایدی دادم. ایدی ساده. خب اگر متوجه شدین گرامر رو میتونید خیلی راحت اینجا رو حل بکنید. لطفاً ویدیو رو پاز بکنین تا من جواب بعدش براتون بذارم. حل بکنید، پاز بکنید. خب اینم از جواب. لطفاً این قسمت رو هم حل بکنید، ویدیو رو پاز کنید. اینم از جواب هاتون. بریم برگردیم صفحه 14. گرامر خیلی قشنگیه، استفاده بکنید توی روزمره که براتون جا بیفته. ما درس قبل preposition داشتیم. preposition هامون at in on. بذاریم برم صفحه قبلی. preposition توی فکر میکنم درس قبلیش بود. خب بله preposition ها توی کلا درس 1 بود. اینجا داشتیم. دقت کنید. in on, under, in front of, behind, between, next to, on the right, on the left, in the middle. حالا من میخوام 3 تا بریم دوباره. 3 تا preposition هست به معنای at, in, on. میخوایم ببینیم کی at به کار میبریم، کی in به کار میبریم، کی on به کار میبریم. a date برای دیت و تاریخ ما همیشه از on استفاده میکنیم. ولی من اگر تاریخم رو کامل بخوام بگم از آن استفاده میکنم. میگم on November 4th. ولی اگه بخوام بگم مثلا November دیگه میگم in November. حواستون باشه. یا اگه بخوام مثلا یه تاریخ بدم بگم مثلا توی سال 1990 میگم in 1990. خب a time همیشه at به کار میره. میگم at 4 o'clock, at 11 o'clock. Number 3 گفته the morning, the afternoon and etc. خب in the afternoon, in the morning. حواستون باشه باید این بذارین. A room or building مثلا convention center دوباره این میذاریم. خب این پایین دوباره یه قسمت دیگه برای ماه ها گفته، همونی که اون بالا توضیح دادم. برای ماه ما همیشه این میذاریم. یعنی میگم in January, in February, in November. Number 2 the weekend, on the weekend. یادتون باشه توی امریکن میگیم on the weekend، توی بریتیش میگیم at the weekend. جفتش درسته، هر کدوم رو دوست داشتین بگین. Number 3 at home, at work, at school. همیشه برای home میگیم at، برای work میگیم at، برای school میگیم at. اینا رو دقت بکنید. صفحه 153 دقیقاً preposition ها رو آورده. من این رو زوم میکنم. لطفاً خودتون اول انجام بدین و بعد براتون جواب هاشو میذارم. ویدیو رو پاز کنین انجام بدین. اینم از جواب ها. خب پارت بعدیش هم بله حل بکنین. جواب ها هم که براتون گذاشتم. یه دور جواب ها رو بذارم بیارمش این طرف که متوجه بشین. شماره 1 میشه این، شماره 2 میشه آن و شماره 3 میشه at. حفظ بکنید. ببینید مثلا برای airport همیشه میگیم at the airport. at the airport. خب
پارت بعدیش verb هست و again preposition. خب این قسمت رو خودتون انجام بدین، ویدیو رو پاز بکنین انجام بدین، ببینید چه حرف اضافه‌ای باید بذارین با توجه به این حرف اضافه‌ای که این بالاست. about, at, for, in, of, on, to, with. به این صورت انجام بدین. خب اینم از جواب ها رو برای خودتون الان یادداشت بکنین که ویدیو طولانی نشه. من برگردم سراغ درسمون تمومش بکنیم. خب فکر کنم یه دونه درس زیادی برگشتیم. خب to be pronunciation center sentence stress. من این pronunciation رو براتون میذارم. listen and repeat the dialogue. copy the rhythm. میگه کپی بکنین، استرس ها رو تکرار بکنین. هر جایی که شدت باید بذارین، مثل من الان گفتم شدت بذارین، هر جایی که باید استرس بذارین یکم صداتون رو غلیظ‌تر میگین. خب مثلا اینجا میگم at 6 o'clock. clock. رو clock من بیشتر استرس میذارم. حالا گوش بدین. Listen and repeat after that. 1.43. Where were you at 6 o'clock in the evening? I was at work. What were you doing? I was having a meeting with the boss. خب و پارت بعدی لیسنینگ هست. توی این لیسنینگ من باید اینا رو پاک بکنم چون که اینا به اشتباه اومدن این طرف. خب توی این لیسنینگمون ما راجع به یه دختری داریم که اینجا روی شونه های یک آقا نشسته و روی این قسمت نوشته the image that costs a fortune. این یک اصطلاح هست. cost a fortune به معنای اینه که خیلی میارزه، خیلی قیمتش بالاه. یعنی مثلا این تصویر قیمتیه. cost a fortune. the image that costs a fortune. داستان این خانم چی هست؟ میگه look at the famous photo that was on the cover of many magazines around the world in the 1960s. Where do you think the people are and what do you think is happening? فکر میکنین چه اتفاقی افتاده؟ و این روی تصویری مجله هایی بوده که سرتاسر دنیا در سال 1960 معروف شد. Read the beginning of the newspaper article. اول میگه این اول آرتیکل یا مقاله رو بخونین. Why do you think it is called the image that costs a fortune? چرا فکر میکنین نوشته که این تصویر خیلی میارزه؟ بریم بخونیم. نوشته Caroline the Bender was born in 1940. She was the granddaughter of Count Maurice de Bendern, a rich aristocrat who owned a lot of property in Paris and Monaco. میگه که نوه یه آدم خیلی معروفه به اسم موریس د بندرن، a rich aristocrat، یه آدم رویالتی، یعنی aristocrat به معنی پولدار و اشرافزاده هستش، یه فرد پولدار اشرافزاده who owned a lot of property، کسی که دارایی های زیادی داره. in Paris، تو پاریس و موناکو. although اگرچه he had other grandchildren، اگرچه که اون نوه های دیگه هم داره. the count decided to leave all his money to Caroline. میخواسته که تمام دارایی هاش رو بده به کارولین. I never knew why. اصلا هیچ وقت نفهمیدم چرا. says Caroline. خود کارولین گفته. چرا؟ اون گفته که توی کوتیشن perhaps because I was pretty. میگه فکر میکنم به خاطر اینکه زیبا هستم. he paid for her to go to expensive school in England. برای اون پول پرداخت کرده که بره انگلیس. and he hoped that she would marry well. فکر میکرده که یعنی امیدوار بوده که ازدواج خوبی بکنه. perhaps a member of the European royal family. با یه خانواده اشرافزاده. but Caroline was a rebel. کارولین یه آدم شورشگر بوده. she went to New York. رفته نیویورک. worked there. کار کرده اونجا for a short time as a model. به عنوان یه مدل. then in 1968 when she was 28 years old وقتی که 28 سالش بود she returned to Paris. برگشت به پاریس و این اتفاقایی که توی این لیسنینگ میخواد براتون بگه براش افتاد. قبل از اون قسمت لطفا شماره 1 2 3 4 5 رو بخونید. ویدیو رو پاس کنین. خب حالا که خوندین بریم گوش بدیم ببینیم چه خبر بوده. لطفا جواب درست رو علامت بزنین. 1.44. En mai 1968, je suis rentrée à Paris.
In May 1968, I came back to Paris. It was a very exciting time. There were a lot of demonstrations and fighting between students and the police. I wasn't really interested in politics. I wasn't a communist or an anarchist, but I loved the atmosphere. All the students were fighting for freedom, for revolution, and the French police were everywhere. On May the 15th, I was with thousands of other young people. We were walking toward the Place de la Bastille. I was tired, so a friend picked me up and I sat on his shoulders. Another boy, who was walking next to us, was carrying a Vietnamese flag. It was the time of the Vietnam War. And he said to me, "Hey, could you carry the flag for me?" And I said, "Okay." There was so much happening that I didn't notice all the photographers. The next day, the photo was on the cover of magazines all over the world. When my grandfather saw it, he immediately ordered me to come to his house. He was furious, really, really angry. He said, "That's it. You are a communist. I'm not going to leave you anything, not a penny." I walked out of the room, and I never saw him again. 6 months later, he died, and I didn't get any money from him. Nothing. خب چیزی بهش نرسید. آخرش گفت که هیچی بهم I received nothing, anything. So the answers are number 1 is A, number 2 is C, number 3 is A, number 4 is B, and number 5 is C. یک نگاه خیلی سطحی به این قسمت بکنیم. 1.44. It was It was a very very exciting exciting time. Exciting time یعنی خیلی تایم خیلی باحال و خوبی بود. Demonstration به معنای تظاهرات هست. And fighting between student and the police. توی این قسمت کامیونیست همون کمونیست هستش و انارکیست همون ملیگرا یا آدم هایی که طرفدار آزادی و اینجور چیزا هستن. revolution به معنای انقلاب هست. freedom آزادی. و پارت بعدی رو ببینیم چه خبره. میگه که I sat on his shoulder. من روی شونه هاش نشسته بودم. A friend picked me up. منو بلند کرد. picked me up. Carry the flag. میگه که could you carry the flag for me? میتونی پرچم رو برای من حمل بکنی. carry حمل کردن. دیگه قسمت بعدی چیز خاصی. immediately فوراً. He immediately ordered. دستور داد، سفارش داد یا to come to his house. و he was furious یعنی عصبانی بود. He was furious. not a penny میگه حتی یه پنی هم بهم نداد. not a penny. I'm not going to leave you anything. میگه من قصد ندارم هیچی بهت بدم. not a penny. هیچی. حتی یه پنی. I walked out of the room. رفتم از اتاق بیرون. و 6 months later he died. 6 ماه بعد مرد و I didn't get any money from him. Nothing. هیچ پولی ازش دریافت نکردم. خب speaking and writing. توی این قسمت بچه خودتون باید این قسمت رو بخونین برای خودتون جواب بدین. از past continuous سعی کنید استفاده بکنید توی جمله هاتون. مثال 1 رو من فقط باهاتون کار میکنم. بعدش دیگه خودتون تا شماره 6 رو بلند برای خودتون تکرار کنید. Do you have a photo you really like? میگه که هیچ فوتویی هست که شما خودتون داشته باشین و دوستش داشته باشین. Who took it? کی ازتون گرفته؟ و what was happening at the time? میگه که و چه اتفاقی افتاده بود توی اون عکس؟ دقیقاً چه اتفاقی افتاد؟ من با توجه به داشته های خودم و عکس خودم میام یه عکس رو توصیف میکنم. حالا اگر بتونید واقعیت ها رو تو ذهنتون بیارید، یه عکس رو بذارید جلوتون و توصیفش بکنید، خیلی براتون آسونتر میشه تا اینکه بخواین از قوه تخیلتون استفاده بکنید. درس 2 بیمون تموم شد. امیدوارم که از این درس هم لذت برده باشین. لطفاً یادتون باشه برای من کامنت بذارین. این کامنت گذاشتن شما به من خیلی کمک میکنه که بتونیم پیشرفت بکنیم با هم دیگه. بتونم خیلی بیشتر براتون ویدیوهای بهتر و با کیفیت تر بسازم. تا جلسه آینده، خدا نگهدار.